توی ازدواج غیر سنتی از این مشکلات هست. باید با کل دنیا جنگید عزیزم. کارن، بله. ببین دخترم، غذای مورد علاقت رو پختم، زود بیا. مامان نمیخواد انقدر حواستون به من باشه. من یه دختر که بیشتر ندارم. اما من لیاقت محبت‌های شما رو ندارم مامان. ای بابا، عروسک من چش شده. چی شده؟ ببین، من 1000 بار بهت گفتم تو نگران درس و مشقت نباش. من که نمیذارم تو بری سر کار دخترم. مامان موضوع درس خوندن نیست. پس چی شده؟ چی شده کارن دخترم؟ بگو، منو اذیت نکن. کارن، منو اذیت نکن، زود باش بگو چی شده؟ مامان لطفاً منو ببخش. من از اعتماد شما سوء استفاده کردم. چی داری میگی؟ مامان، اون دکتره که همسایمون هست، دکتر فؤاد. مامان، ما همدیگه رو خیلی دوست داریم و یه 2-3 باری هم همدیگه رو دیدیم. همدیگه رو دیدین؟ خب یعنی چی؟ منظورم اینه که ما با همدیگه شام خوردیم و اونم منو از دانشگاه رسوند خونه. اما مامان، فؤاد خیلی خوبه، خیلی منو دوست داره، عشق واقعی. مامان لطفاً منو ببخشید. شما که میدونید من هیچ وقت نمیتونم بهتون دروغ بگم. هیچی رو نمیتونم پنهان کنم. مامان، من هیچی رو نمیتونم ازتون پنهان کنم. لطفاً منو ببخشید مامان، لطفاً ببخشید. لطفاً ببخشید.